حاج آقا چی داشتم بهتون میگفتم؟ چی میگفتی؟ یادم نمیاد. ولی ما که از صبح تا حالا با هم هنوز هیچ حرفی نزدیم. سر حرف دیشب باز شد. اما از اینکه اون بچه با تفنگ ایستاده بود شرم کردم چیزی بپرسم. بعدش یادم اومد اصلا من کیم که بپرسم. الانم یادم اومد که چند روز تا طلاق باقی نمونده. من که اصلا چیزی از حرفای تو نمیفهمم. اصلا فراموش کن. بهم توضیح بده که دیشب اونم ساعت 1 موبایل به دست رو پشت بوم چی کار میکردی؟ فقط نگو که داشتی با خواهرت حرف میزدی. اگه خواهرت تا ساعت 1 بیدار بود امروز مقیس احمد زنده بود. 12 و ربع قلبش درد میگیره. بیچاره تا ساعت 1 و ربع زجر کشید. اون از دنیا رفت و خواهرت اصلا نتونست از خواب بیدار بشه. دیگه نمیخوام یک کلمه هم از خواهرم حرف بزنی. وگرنه طلاقم میدی؟ عالی میشه. دیگه نیازی نیست هزینه مترکه هم بدی. تازه من شنیدم که این وکیلا 4 تا حرف جدیدم از خودشون در میارن. این که شوهر خرجی نمیده، دست به زن داره، با زنای دیگه در ارتباطه. آها، و حتی میره رو پشت بوم باشون حرف میزنه. لا اله الا الله، از دست تو چه کار کنم زن؟ ترسیدی؟ ای بابا حاج آقا نور محمد، اون لحظه میتونم چیزای دیگم بهش اضافه کنم. خجالت بکش عاطفه، خجالت بکش. تو مادر 3 تا بچه جوونی. خب شما هم این کار خیر خجالت کشیدن رو انجام بده حاج آقا. یه چیزی هم یادت باشه، وقتی یه زن همسر یه مرد میشه 2 تا چشم و 2 تا گوشم بهش اضافه میشه. حالا هم این حرفا یادت بمونه و بشین هرس بخور. ولم کن بابا. پسرم حرف میزنی یا میخوای همینطوری ساکت بمونی؟ میدونی نزهت، این بچگیش هم همین جوری بود. وقتی میخواست حرفی بزنه همینطوری ساکت مینشست. گاهی اوقات مامانش فکر میکرد شاید لاله، ولی وقتی شروع میکرد به حرف زدن حتی آدم بزرگا هم پیشش کم میآوردن. الانم انشالله حرف میزنه، جوری که شما هم کم بیاری. پسرم حرف بزن، یه چیزی بگو یا اینکه برام بنویس. نه، حرف میزنم. خیلی خوب. بابا یه مشکلی هست. دختری که میخوام باش ازدواج کنم قراره با پسر عمش ازدواج کنه. یعنی اونا حتی تو رو عروسی خودشون هم دعوت نکردن؟ چطوری دعوت کنن؟ حتی منو نمیشناسن. خیلی خوب، بگو من چی کار میتونم برات بکنم. بابا برید باشون حرف بزنید. کی برم؟ تو واقعا میخوای بری؟ دختره داره ازدواج میکنه، شوخی که نیست. حتما پسر عمه‌شو میخواد که تا خود عروسی پیش رفتن. دیگه به خاطر پسرم هم که شده باید برم. باشه، داره با پسر عمه‌ش ازدواج میکنه، ولی اون فقط پسر ما رو دوست داره، نه؟ نه، اون اصلا منو دوست نداره. چی؟ پسرم منظورم اینه که اصلا تو رو دیده یا اینکه تو رو میشناسه دیگه؟ بله. میشنوی نزهت؟ این داستان عشق واقعا خیلی خفنه. خب پسرم، ما میتونیم تو مراسم ازدواج شرکت کنیم، همونطوری که خیلی از غریبه ها میان تو مراسم تا غذا بخورن، ولی ما غذای مفت نمیخوریم. ما تو جیب باباش یه پاکت در ازای هدیه میذاریم که توش پوله. آها اصلا یه کاری بکن، اگه میخوای آخرین نامت تو اون پاکت بذار، براش بنویس که کار خوبی با هم نکردی. بابا من جدیم. منم جدیم. اگه بخوام از این بیشتر جدی بشم، اون وقت یه چک محکم میزنم تو گوشت. احمق عوضی. یادته
داشتیم از سکر برمیگشتیم. تو آسمون ماه کامل بود و من کنار در وایساده بودم. تو هم یواشکی اومدی پیشم. هیچ وقت نمیتونم اون ماهو فراموش کنم. اون موقع تو به ازدواجمون اشاره کردی، اما من نفهمیدم. خوبم فهمیدی، اما داری بهم دروغ میگی. دروغ نمیگم، قسم میخورم نفهمیدم. اگه میفهمیدم که صورتتو خورد میکردم. جوک قشنگی بود. جوکینه که عروسیمو تعیین کردین و کسی هم نظرمو نپرسید. خب از منم کسی نپرسیده بود. وقتی دبی بودم بهم زنگ زدن که قراره با زلیخا ازدواج کنی، زود بیا. منم خیلی زود خودم رو رسوندم. الان نمیتونی زود برگردی؟ این شوخی نیست امران مقیس. من نمیخوام باهات ازدواج کنم. چرا؟ چون که دوستت ندارم. نمیشه همسر آیندم و بابام انتخاب کنه. دلم باید انتخاب کنه. قلبا با هم ازدواج میکنن، نه صرفا دوتا جسم. این تصمیم شوخی بردار نیست، داری بهم توهین میکنی. خب تصمیم میگیری. اینطوری به هیچ کس هم توهین نمیشه. در ضمن یادت باشه بهت توهین بزرگتری شده. کراچیه، یکی رو از دبی صدا نمیکنن بیاد اینجا. ببینم مگه تو با کسی سر و سر داری؟ اگه داشته باشم ازدواج میکنم. قسم میخورم ازدواجم عاشقانه باشه، با کسی که خودم بخوام باهاش ازدواج کنم. ببینم تو با کس دیگه ای رابطه مخفیانه داری؟ مثل اینکه تو یادت رفته دختر آقا نور محمدی. ما نمیتونیم برای خودمون تصمیم بگیریم. نمیخوام با خانوادم لجبازی کنی. اگر از تهدید میترسیدم چرا از بابام نترسیدم؟ پس یعنی تصمیم خودتو گرفتی که آبرو و شرف خانواده رو به باد بدی؟ بشین مثل آدمای عاقل فکر کن. ببین برای چی آبروی خانواده به دل دخترها ربط داره؟ دخترها تو خانواده‌تون چه جایگاهی دارن؟ اگه علاقه رو مساوی با آبرو میدونی، پس برو به عمه بگو که آبروت رفته. بریم هایده. همونجا بایستا. برو رس. بایستا. هی کجا میری؟ با تو هم کجا میری؟ منو تعقیب میکنی؟ نه به خدا قسم حتی بهش فکر نکردم. کار خدا بود. حالا بشین ببین خدا باها چی کار میکنه. چیزی شده؟ تو کی هستی؟ خود شما کی هستی؟ ابراهیم مقیس. این اسم خیلی برام آشناست. حتما زلیخا بهت گفته. شما زلیخا را از کجا میشناسی؟ من قرار شوهر زلیخا بشم مریض. ابراهیم مقیس. هنوز شوهرش نشدی داری از حقوق همه شوهرها استفاده میکنی؟ این چک از طرف داداشم بود. اینم قرار شوهرش بشه. فهمیدی پسر جون؟ زود باش یوسف فرار کنیم. بدو عوضی ها کجا فرار کردین؟ دفعه بعدی حسابیانتون رو میگیرم. عوضی دهنمش. دوباره بگو چی داشت به اون میگفت؟ نشنیدم چی میگن، فقط دیدم که با هم حرف میزنن. همین که بهش رسیدم نشست تو ماشین و رفت. خدا به زمین گرم بزنش. برای همین گفته نمیخوام با عمران مقیس ازدواج کنم. متوجه نشدم چرا این حرفا بهم زد، اما وقتی رفتم بیرون خدا رو شکر کردم.
که تونستم مچشو بگیرم. اونم مثل مادرشه. زلیخا و هایده کجا؟ با هم رفتن بیرون. واسه چه کاری؟ گفتن میخوام برم بیرون یه کار خیر انجام بدن. الان دیگه میرسن. وقتی رسیدن خودت بپرس خیر بوده یا شر. خیر یا شر؟ اسم اون پسره چیه؟ کدوم پسره؟ همون که رفته ببینش. از خدا بترس حاج آقا. به دخترای خودت هم شک داری؟ اسم اون پسره رو بهم بگو وگرنه خودم همینجا خونتو میریزم، فهمیدی؟ من خونه کسی رو میریزم که به دخترم تهمت بزنه. من تهمت نمیزنم. اون پسره با اون دوست عوضیش زدن امران مقیس و زخمیش کردن. مامان چی شده؟ ساکت شو. رفتی کیو ببینی؟ امران مقیس. دروغه. این داره دروغ میگه. بهش بگو اسم پسره رو بگه. کدوم پسره؟ به تهمت زدن که رفتی یه پسر غریبه رو ببینی که اونم با دوستش زدن امران مقیس رو داغون کردن. من اون پسر رو نمیشناسم. اون قرآن بردار بیار. اون وقت بهش بگو دستشو بذاره رو قرآن تا قسم بخوره. ما به جز امران مقیس پسر دیگه ای رو ندیدیم. به جای اون دست رو قرآن میذارم و قسم میخورم که اون پسر رو نمیشناسیم. فقط در حدی اونو میشناسیم که وقتی از سکر میومدیم کراچی تو قطار دیدش. از اون موقع دنبالمون افتاده. اسمش یوسفه. زلیخا! زلیخا! چی کار میکنی؟ دیگه کافیه مامان. شما هم لباساتون رو بردارین و با هم از اینجا بریم. ببینم تو یهویی چت شده؟ نشنیدین؟ سر و گوشش می جنبه. اونم با یه مرد غریبه. نه پسرم، اصلا از این خبرها نیست. فقط بهش تهمت زدم. در ضمن زلیخا بدون هیچ توجهی راهشو کشید و رفت. اون تفلک همین که این حرفو شنید بیهوش شد. بهش نگین تفلکی. خیلی زرنگه. نه منو میخواد نه امران مقیسو. یعنی یه نفر سومی هست. اگه نفر سومی بود که میفهمیدیم. تو هم نمیخواد تا جرمش هنوز ثابت نشده جایی بری. همین که اون افتاده و بیهوش شده یعنی جرمش ثابت شده. آروم باش حمزه. مرخصیم از 20 روز بیشتر شده. از دو طرف نگرانم. هم دختره رو از دست میدم، هم از کار بیکار میشم. گواهی پزشک بفرست. 2 بار فرستادم. بار سوم دیگه تو اداره معروف میشم. اون وقت میگن مریضی لاعلاج داره. غلط کردن بگن. اینجا هم اگه اعتراضی بکنیم میزنن توی دهنمون. اینو یادت باشه. من از اینجا دست خالی نمیرم. اون که بله. خاله طلاق میگیره میاد پیش شما. بله بله. کی میخواد طلاقش بده؟ میدونی این خونه به اسم کیه؟ به اسم خواهرمه. در اصل اهل خونه رو طلاق میدن. اما هیچ کس نمیتونه خود صاحب خونه رو طلاق بده. من یه پیشنهاد دارم. بیا تو عشق تجدید نظر کن. بی خیال زلیخا شو. منظورتون چیه؟ منظورم اینه که فکر زلیخا رو از سرت بیرون کن. دختر کوچیکم کم خوشگل نیستا؟ کوچیکه یعنی هایده؟ دیدی؟ به دلت نشسته. برای اونم نمیخواد مرخصی بگیری. تو همین مرخصی قضیه رو جور میکنی. این که خیانت مامان. اون وقت خیانت به کی؟ وقتی عشق یه طرفه میشه این دیگه خیانت محسوب نمیشه. با این حساب مسائل تو همین خونه حل میشن. جواب دوستامو چی بدم؟ بهشون گفتم که اسم همسر آیندم زلیخاست. خب بهشون بگو از رو علاقه بهش میگفتی زلیخا.
در واقع اسم اصلش هایده است. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. با استعدادی که تو داشتی گفتم با همه توانت میچنگی. علم اراده رو بلند میکنی و جلوی نظام فرسوده خودخواهی یا تعصب ظاهر میشی. اما از بیهوش شدنت دارم میترسم، چون اینو میدونم که دخترها وقتی میخوان ببرن احساساتی میشن و از اینکه ببازن بدجوری میترسن. یه چیز دیگه؟ نه، اول اینو بگو. تو کی حس کردی من برنده میشم؟ تا قبل از اینکه بیهوش بشی داشتی میبردی. راستشو بگم، من نمیخوام از بابا ببرم. پس باید با برنامه بابا پیش بری. اونم نمیخواد از تو ببازه. نتیجه هرچی باشه آخر من قربانی میشم. اون وقت تو کی قربانی شدی؟ منت چیو میذاری سرم؟ آخرین قربانی شدن همین چند لحظه پیش بود که خاری که سر راهت بود و برداشتم. خار دیگه چیه؟ علی حمزه. اون رفت؟ نه خیر نرفته. یه کاری کردم همونجا موندگار بشه. تا یه مدت نامشخصم همونجا میمونه. تا نتیجه هم نگیره هیچ جا نمیره. چه نتیجه ای؟ راستش خاله بهم گفت تو خوشخلی از زلیخا کم نداری. مرتب و شیکی، خیلی هم تو دلبرا حرف میزنی. یه چیز دیگه ای هم گفت، این که مثل زلیخا چشم سفید نیستی. برای چی اینو گفت؟ چون شنیده سر گوشت میجنبه ناراحته. خدایا کجا سر و گوشم جنبیده؟ فعلا فقط کاندیدای سر و گوش جنبیدنی. به خاطر عمران مقیس پسره رو زد، پس تو رو هم میزنی. یوسف. چقدر خوب اسمشو به زبون میاری. داری به هدفت نزدیک میشی. من اونو بیچارش میکنم. این میل خودته، هر کاری دوست داری بکن. نه از خاله بگو، چرا باید از تو تعریف کنه؟ این برنامه جایگزین شدن خاله عاقله. فکر کرده اگه زلیخا که نشد پس بذار هایده رو بگیریم. منم گفتم باشه بگیرید. یعنی چی بگیری؟ تو به جای من؟ آره. الان به جای تو منو جایگزین کردن، چون رفتار تو براشون شک برانگیز شده. خاله اگه واقعی هم باشه نمیتونه با رفتارهای خواهرزاده هاش کنار بیاد. پس تو زود تسلیم شدی. خاله گفت و تو هم زود قبول کردی. چی کار میکردم؟ آخه تو زندگیم هیچ ماجرایی نیست. نه کسی دوستم داره، نه به این پیشنهاد میدن، نه به خاطرم دعوا میکنن. گفتم شاید اینجوری یه ذره تو زندگیم هیجان بیاد. زود قسم بخور. تو واقعا با علی حمزه ازدواج میکنی؟ من به نقشه ها در مورد اون گوش دادم، اینقدر ازش باهات حرف زدم، بعد تو میخوای باهاش ازدواج کنی؟ کی همچین حرفی زد؟ من فقط خواستم به طور موقت خاله رو آروم کنم. به این بهانه جونتو نجات دادم. اون وقت هم میتونی روی دشمن تمرکز کنی. میخوای؟ اصلا اینطوری نمیشه خواهر، حرفمو باور کن. باشه قبول دارم. اون به خاطر حرفای عاطفه شخصا خودش عمران مقیس رو رد کرده، اما اینکه دنبال اینجور کارا باشه حتی اصلا بهش فکرم نکنی. پس برای چی اون پسر زدتش؟ مگه چه کارشه؟ اگه باهاش نسبتی نداره پس چطوری سر بزنگاه رسیده؟ ببینم اصلا اون به چه حقی تونسته پسر منو کتک بزنه ها؟ این همون پسر است نکبت. کدوم؟ همون پسره که ساز داشت و از خود ایستگاه سکر سوار قطار شد. از همین پسرای ولگرد و علافه. از همون موقع دنبال زلیخا افتاده. پس ماجرا معلوم شد. ماجرایی نیست خواهر. زلیخا که اصلا هیچ ارتباطی باهاش نداره. چطور باور کنم؟ من چطور باور کنم؟ با جفت چشای خودم دیدم. داشتن با هم دیگه حرف میزدن. خب شاید بیادبی کرده یا اینکه سر راه زلیخا رو گرفته. زلیخا هم حتما جواب این گستاخیشو داده. آره اینم ممکنه. آخه چطور این ممکنه؟ پس چرا خواست که منو ببینه؟ نمیخوایم بپرسین که چرا اومد دیدنم؟ خب چرا اومد؟ اون اومد بگه که نمیخواد با هم ازدواج کنه. ای بابا اینو که میدونم. چی؟ خواهر خب به خاطر عاطفه
به خاطر حرفای اون جواب رد داده دیگه. نه یعنی چی؟ نور محمد، این واسطه گری دیگه به درد نمیخوره. داری اشتباه دخترتو میپوشونی. استغفر الله. ببین نور محمد، من مخالفت نمی کنم، اما با این کار دو دل شدم. اگه تو بتونی اثبات کنی درست میشه. منظورت چیه خواهر؟ چه حرفیه که میزنی؟ باید پسره رو بیاری اینجا و حرف بزنه، وگرنه همه چی کنسله. شورشو در آوردی خواهر. من اون پسره رو از کجا پیدا کنم؟ اسمشم نمیدونم خونش کجاست، کیه، از کجا پیداش کنم؟ اون به قصد کشتن به عمران مقیس حمله کرده و زدتش. به پلیس اطلاع بده، خیلی زود میتونن پیداش کنن. من شماره پلاک اونو دیدم، خوب به خاطر سپردم. خب تو که اینو میدونستی، پس چرا زودتر حرف نزدی؟ شمارش چیه؟ بگو. الان میگم. A473. A473. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. نادیا، سویچ موتورم کجاست؟ چی؟ سویچ توی اتاقمو ببین. کی برمیگردی خونه؟ میام دیگه، نمیدونم. درست بگو، 1 ساعت 2 ساعت یا شب میای؟ چطور؟ مگه تو میخوای جایی بری؟ نه خیر. پس چرا میپرسی؟ زود برمیگردم. تلفنت زنگ میزنه. ببین کیه؟ یوسف داره زنگ میزنه. بهش بگو 10 دقیقه دیگه بیاد. الو؟ بله، 10 دقیقه دیگه بیا. خداحافظ. ای بابا، از دست این شارژم تموم شده. یه کاری کنیم، تو زنگ بزن به یوسف، بگو مستقیم بیاد اداره، منم میرم اونجا. من میرم دیگه، زودی برمیگردم. چی شد؟ خیلی دیرم شده. خب پس شماره که یوسفو بده. بعدشم چرا من زنگ بزنم؟ خودت شارژ بگیر، باهاش تماس بگیر. آره درسته، باشه زنگ میزنم. A473 شماره پلاک شماست؟ آره، چطور؟ شما بازداشتی. چی میگی؟ با من بیا. باشه یه لحظه. زود باش. چیکار میکنی؟ خانم ایشون یه آدم شریفو گرفته، کتک زده و به قتل تهدیدش کرده. ما هم گیرش آوردیم. بیا. تو برو تو، من میام. برو تو. سریعتر حرکت کن. تو برو. زود باش. تاج.
گیرش آوردم دایی. این عوضی کتکم زد. فقط کتک زد؟ با خودش فکر کرده مملکت بی قانونه و هر غلطی که میخواد بکنه. قربان، اون میگه که اسمم تاجه. همینه؟ آره خودشه. اما اون یکی دیگه تون کجاست؟ قربان، اون میگه که هیچ کس با هم نبوده. داره دروغ میگه. همون داشت حرف میزد. ساکت. بگو پسر، اون یکی کجاست؟ من که بهتون گفتم کس دیگه ای با هم نبود. حتما یه نفر دیگه هم باهاش بوده جناب. باشو بریم. عجقلت فن بشینید. اون یکی هم میاد. اینا ببرش. یه چای بهش بده و آروم ازش بپرس که دوستش کجاست. اگه نگفت دوباره بپرس. اگه بازم حرف نزد اون وقت ببرش تو اتاق اعتراف. را بیافرین، یالا. وقتی ما با طعنه به یه نفر میگیم عزیزم، بدونید که روز مرگش فرا رسیده. ببینم شما چرا تو صورتتون نشونه از کتک خوردن نیست؟ یه زخمی یا اثر کبودی؟ هیچی نیست. این حرفا چیه داره میذاری؟ من هنوز درد دارم. شما متوجه نیستین. با درد گرفتن که نمیشه کسی رو مجرم کرد. یعنی کیه؟ الو؟ چی شده؟ یکیشونو گرفتیم. تا یه ساعت دیگه بازجویی تموم میشه قربان. بله قربان. نه قربان، از این آقا بپرسید. بهش چای هم دادیم، همینطور بیسکویت. بله. شما نگران نباشین. اطاعت. آقا یه رستوران اینجاست که متن کریهاش حرف نداره. بیارم؟ نه. اون یکی پسره رو میخوام فوراً. حالا نه؟ بله قربان. به نظیر خان بگو بازجویی رو 2 دقیقه تموم کنه. فقط 2 دقیقه. با تفنگم تهدید کنی حداقل 2 روز طول میکشه. به تاش بگو من اومدم. بیا تو. تاش کجاست؟ تو با تاج چند روز پیش کسی رو کتک زدین؟ کتک زدین؟ تاج کجاست؟ هرچی میپرسم زود جواب بده. شما کسی رو تهدید به قتل کردین؟ نه اصلا، فقط زلیخا رو دیدم و باهاش حرف زدم. یه دفعه یکی از آشناهاشون اومد، همون عمران مقیس. بیشرف بیادبی کرد. بعد تاجم یه چک تو صورتش زده. اما کی به تو گفت؟ مامورای پلیس اومدن و تاجو به خودشون بردن. یوسف، ما چه گناهی کردیم؟ چه تقصیری داریم؟ چرا باید به خاطر عشق و عاشقی تو ما اذیت بشیم؟ از یقش گرفتن و کت بسته بردنش. معلوم نیست تو اداره پلیس چه حالی داره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو میدونی معنی بازجویی در 2 دقیقه یعنی چی؟ بهم بگو معنیش چی میشه. خوب فکر کن. بهت 1 دقیقه وقت میدم. یا خودت بهش زنگ میزنی بیاد یا خودمون میاریمش. آقا من که بهتون گفتم هیچ کس با هم نبود. برو چوبمو بیا. بله قربان.
اتاق رئیس پلیس کجاست؟ از این طرف بریم. تعارف نکنه تاج آقا، دستور دادم بیسکویتو برای شما بیارم. سلام علیکم. علیکم السلام. نه، اون یکی پسره رو میخوام فوراً. بله، من همونم که موقع برگشت از سکر تو قطار بودم. آره دایی، همین داشت باهاش حرف میزد. حاج آقا چی کار میکنین؟ کارتون غیر قانونیه. من خونه این بی همه چیزو میریزم. شما دوستم رو ول کنید، بعد خونه منو بریز. شریف حاج آقا، این پسر از اینجا زنده بیرون نمیره آقا حیدر. ریزش میکنم و میریزمش جلوی سگ. هر کاری که میخواید بکنید، دوستم رو ول کنید، اون تأثیری نداره. الان تکلیف تو اون دوست احمقتم معلوم میشه. دستگیرش کن و ببرش بازداشتگاه. ببرش، به دستاش دستبند بزن. حاج آقا شما باید بشینین. نمیخواد نگران باشین، ما هستیم برای خدمت به شما. اینجاییم، بشینین. اصلا نگران چیزی نباشین. ما اینجاییم که به شما خدمت کنیم حاج آقا. نشستیم اینجا که چای و بیسکویت بخوریم. چی شد؟ قربانی چی نمیگه؟ میگه کسی به هم نبوده. تازه من به جای اینکه 2 دقیقه بازجویی کنم 10 دقیقه طول کشید. اینم واقعا جوکش. اون نفر دوم خودش اومد. اینا ولش کنه، برو از اون یکی بازجویی کن. قربان ازش چی بپرسم؟ یه سوال در حدش بپرس. اگه درست جواب داد بگو غلطه، و اگه غلط جواب داد میدونی که چی میشه. یادته معلمت وقتی تو مدرسه غلط جواب میدادی چی کار میکرد؟ بله آقا. حالا برو به بسم الله بگو باید حاج آقا از اینجا خوشحال برن. باشه، نگران نباشید قربان. نظیر خان وقت انگلیسی حرف میزنه به همون اندازه هم کتک میزنه، چون تو مدرسه سر انگلیسی حرف زدن زیاد کتک خورده. معنی این حرفا چیه؟ منظورتون رو نمیفهمم. اصلا کی به شما اجازه داده که اینطوری منو کتک بزنین؟ دهان کثیف تو ببند. اینو ببرش بیرون. همچه؟ بیا ببینم. آقا ببینید چی میگم. حرکت خوب گوش کنید ببینید چی میگم. این عادلانه نیست. نباید این کارو بکنین. که کی اجازه داره؟ شما اصلا نگران نباشین حاج آقا. هر چی که شما بخواین همون میشه. زلیخا چی شده؟ یوسفو گرفتن، دستگیرش کردن و انداختنش توی سلول. اون پلیسای عوضی اینقدر زدنش جونش بالا نمیاد. از خدا بترس زلیخا. مگه اون چه جرمی مرتکب شده بود؟ آدم بدیم. به خاطر اون پسره به من تهمت زدن. من که میخوام بره به جهنم. تازه از دیوارم پرید، مثل دزدا اومد تو اتاقم. این جرم کوچیکیه؟ معلوم نیست چند بار دیگه تکرار کنه. خدا رو شکر کن به بابا نگفتم، وگرنه تو زندان جونش در میومد. قلبم داره از کار میفته. اون بیچاره فقط عاشق شده. جرمش اینقدر سنگینه. لازم نکرده دلت برای اون بسوزه. اون یه پسر ولگرده. اینجور آدما رو هر چه قدم بزنی هیچیشون نمیشه. وقتی این حرفو شنیدی دلت نلرزید؟ برای چی بلرزه؟ نه هیچیم نشد. خیلی هم خوشحال شدم. پس قسمت میدم که دیگه اینجوری نخندی. اونو جلوی بابا و عمران مقیس حسابی کتک زدن. حمیدم ازشون فیلم گرفته، میاد و بهت نشون میده. بزن، محکم‌تر بزن. یه لحظه
بلندش کنین. بلندش کن. بیارش اینجا. بشین اینجا. داری فیلم میگیری حمید؟ بله بابا. بگو زلیخا رو از کجا میشناسی؟ اون روز که رفته بودی دیدنش زلیخا چه تقصیری داشت؟ اون هیچ تقصیری نداره. من تو خیابون دیدمش و یا دویدم رفتم سمتش. اون خیلی عصبانی شده بود. خیلی از من بدش میاد. خیلی از من متنفره. اگه ازت متنفره پس چرا دویدی رفتی سمتش ها؟ چون من عاشقشم آقا نور محمد. پس قسمت میدم که دیگه اینطوری نخندی. اون جلوی بابا و عمران مقیس حسابی کتک خورد. حمیدم ازش فیلم گرفتی. میام بهت نشون میدم.